باشیم بحث مهمی رو که بسیار داره اهمیت هست. یعنی حالا مایی که توی این منطقه اروپا داریم زندگی میکنیم به نحوی با این مسئله روبرو هستیم، کسانی هم که در مناطق دیگه هستند. یعنی این موضوع بحث این دوره ما موضوع چیزی هست که همه در واقع به نحوی با او درگیر هستند و این بایستی بالاخره تکلیف از لحاظ فقهی و از لحاظ وظیفه شرعیش معلوم باشه، جایی بحث شده باشه تا هم خود ما به عنوان کسانی که میخوایم وظیفه و تکلیف کسانی که از ما سوال میکنند رو معین بکنیم و هم اونها به هر حال وقتی سوال میکنند ما به روشنی بتونیم تکلیفشون رو مشخص بکنیم. و به هر حال این یه معضله‌ای هست که حالا یه جنبش اون چیزی بود که عزیزانی که در جلسه مرکز اسلامی حضور داشتن قبل از ماه محرم بحث کردیم که با توجه به واقعیت متغیری که در مسائل اجتماعی وجود داره و جامعه دائما داره تغییر میکنه اوضاع احوالش، از اون طرف ما ثباتی که در فقه داریم، چگونه میشود در واقع مسائل اجتماعی رو، مسائل واقعیت‌های متغیر جامعه رو با فقهی که ما اعتقاد به ثباتش داریم مدیریت کرد و کسی که میخواد بر اساس فقه زندگیش رو تنظیم بکنه چطور میتونه در واقع این رو تحقق ببخشه. اون یه جنبه است که حالا اون در مرحله استنباط احکام و افتاء هست. بحث بعدی که حالا الان ما درگیرش هستیم و بحث مهمی هم هست اینه که در جایی که در واقع فتوا با قانون با همدیگه تضاهم داشته باشند، اینجا تکلیف چه هست؟ آیا ما مجاز هستیم فتوا و فقه رو مخالفت بکنیم به واسطه اینکه قانون رو مراعات کرده باشیم، یا ما باید قانون رو مخالفت بکنیم برای اینکه فقه رو در واقع تبعیت کرده باشیم؟ لذا این موضوع بحث این دوره ما هست که انشالله کار رو ادامه خواهیم داد. خب، بسم الله الرحمن الرحیم، ولا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین. اللهم صل علی محمد و آل محمد. موضوع عنوان بحث ما الکلام فی التزاحم بین الاحکام المدنیه و الاحکام الشرعیه، یا ای تزاحم بین الفتوا الفقهیه و القانون، جایی که اینا با هم تزاحم پیدا بکنه. اولا ما چرا تعبیر تزاحم رو اینجا به کار میبریم؟ شما میدونید ما مثلا تعارض بین ادله داریم یا تضاد بین مثلا دو مفهوم رو داریم. اون تعارض در جایی هست که ما در مقام اثبات و استنباط حکم الله هستیم. دو تا دلیل میاد، یه دلیل میگه که احل الله البیع، یه دلیل دیگه میاد میگه حرم الله البیع الربوی. اینا خب با هم دیگه تزاحم دارند، یکی بحث حلیت بیع هست، یکی بحث حرمت بیع ربوی هست. اینا با هم دیگه تعارض پیدا میکنند. خب تعارض البته به قول آیون غیر مستقر هست، یعنی با جمع عرفی اینجا قابل حل هست که بگیم احل الله بیع غیر ربوی را و حرم بیع ربوی را. در واقع این مشکل حل میشه. این تعارض در مقام استنباط حکمه که وقتی حکم میخواد استنباط بشود ببینیم چه حکمی حکم الله هست، خب اونجا این دو تا دلیل میان در کنار هم قرار میگیرن. یا تعارض غیر مستقر، ما از راه جمع عرفی میتونیم این تعارض رو برطرف بکنیم، یا با تخصیص یا با تقیید
عام و خاص، مطلق و مقید رو بتونیم با هم دیگه جمع بکنیم و به یه حکمی برسیم به عنوان حکم الله. اما که بعد گاهی از اوقات این تعارض غیر مستقر، تعارض مستقره، یعنی از بین نمیره، با جمع عرفی قابل حل نیست. 2 تا دلیل هست که این 2 دلیل با هم دیگه قابل جمع نیست، که بین متضاهمین خب میتونیم متکاذبینه، یعنی این میگه اون کذبه، این دلیل میگه اون دلیل دروغه و از معصوم صادر نشده، او هم میگه این دروغه و از معصوم صادر نشده، تکاذب بینشون برقرار هست. باز در مقام اثبات، در مقام استنباط حکم الله، که خب اونجا میریم سراغ مرجحات باب تعارض، ببینیم کدوم سندش قوی تره، کدوم مطابق قرآن یا مخالف قرآن، کدوم موافق عام است یا مخالف عام است، کدوم اون در واقع معیارها و مرجحات باب تعارض رو بین این 2 دلیلی که با هم تعارض دارند پیاده میکنیم تا بتونیم یکی رو ترجیح بدیم، بگیم این دلیل رو ما ترجیح میدیم به فلان مرجح، بنابراین ما طبق این به فتوا میرسیم و به حکم الله میرسیم. در مقام در واقع استنباط و اثبات هست. اما گاهی از اوقات این درگیری در مقام اجراء حکمه. ما وقتی وارد مسجد میشیم، مسجد میبینیم هم نجس شده، خب یه تکلیفی داریم، ازل النجاست عن المسجد. وقت نماز هم هست، یه تکلیفی داریم، اقم الصلاة. و الان این 2 تا با هم در مقام اجرا تزاحم پیدا کرده. ما یا باید ازل النجاست عن المسجد رو اینجا امتثال بکنیم و شروع به پاک کردن مسجد بکنیم، یا باید اقم الصلاة رو امتثال بکنیم و مشغول نماز خوندن بشیم. اینا در مقام اجرا تزاحم پیدا کرده. نمیتونیم هم اقم الصلاة رو امتثال بکنیم، هم ازل النجاست عن المسجد رو امتثال بکنیم در آن واحد. مجبوریم یکی از اینا رو امتثال بکنیم، اون یکی رو به تأخیر بندازیم، که خب در مقام تزاحم پس باز استنباط حکم الله نیست. حکم الله ازل النجاست سر جای خودش ثابته، حکم الله اقم الصلاة سر جای خودش ثابته. پس ما نمیخوایم اینجا در مقام اثبات و استنباط حکم نیستیم، در مقام اجراء حکم هستیم که ما هم تزاحم پیدا کرده. خب میریم سراغ مرجحات باب تزاحم که در این مثال که مثال معروف هست، همه باشون آشنا هستید، میگن خب اگر وقت نماز هنوز 2 ساعت 3 ساعت تا وقت قضا شدن نماز شما وقت دارید، نماز واجب موسع هست. ازل النجاسه واجب مضیق هست، یعنی شما اگر وقت دارید برای نماز، اول بایستی شما مشغول پاک کردن مسجد بشید، بعد که مسجد پاک شد، ازل النجاسه امتثال شد، اون وقت مشغول امتثال اقم الصلاة بشید. اما اگر وقت طوری هست که شما بخواید ازل النجاسه رو امتثال بکنید، اقم الصلاة فوت میشه و نماز قضا میشه، اونجا نه، ترجیح با نماز، مرجح باب تزاحم، ترجیح با نماز. شما اول باید نماز رو بخوانید، بعد که نماز تمام شد و در وقت نماز خونده شد، بعد شما مشغول ازل النجاسه عن المسجد بشید. خب حالا در بحث ما نحن فیه که بحث درگیری فتوا با قانون هست، این در مقام اینجا آیا مقام تزاحمه یا مقام تعارضه؟ خب مسلم مقام تزاحمه، چون تعارض نیست. یعنی اگر قانونی اومد و تصویب شد، حالا کشور اسلامی باشه یا غیر اسلامی باشه، و این خلاف فتوای فقهی باشه، به این معنا نیست که بخواد بگه حکم الله چی هست. نه، در مقام استنباط و اثبات حکم الله نیست، بلکه در مقام اجراست. یعنی اینجا حکم الله اینه، فتوای فقهی مشخصه، قانون هم اینه. در مقام اجرا در خارج گاهی از اوقات من نمیتونم هم قانون رو عمل کرده باشم، هم به فتوای فقهی عمل کرده باشم. در مقام اجرا پس با هم درگیر میشن. لذا بحث تزاحم احکام مدنیه که همون قانون و احکام شرعیه که همون در واقع فقه بخواد باشه. پس این از باب این که اینجا ما تزاحم رو به کار بردیم به این دلیل هست. به هر حال
الکلام فی التزاحم بین الاحکام المدنیه و الاحکام الشرعیه ای تزاحم بین الفتوى الفقهیه و القانون. مقدمه: هناك سؤال مهم للمتدینین من المسلمین، یعنی کسانی که اهل تدین هستند، اون مسلمانانی که خیلی نمیخوان متدینانه عمل بکنند و برابر دین عمل بکنند، خب اونایی همچین مشکلی ندارن، ولی اون مسلمانانی که میخوان مطابق دین عمل بکنند، اونا اینجا دچار این سوال میشن که و هو انه ما هو التکلیف اذا وقع التزاحم بین الاحکام المدنیه و الاحکام الشرعیه. اینجا وظیفه چیه؟ تکلیف چیه؟ در جایی که بین احکام مدنیه، بین قوانین و احکام شرعیه تزاحم به وجود بیاد، یعنی من در خارج اگر بخوام این قانون رو عملی بکنم مجبورم مخالفت بکنم با فتوا. مثلا خانم هایی که حالا تو فرانسه اینطوریه دیگه، مشهوره که کسانی که میخوان دانشگاه برن، خانم هایی که میخوان دانشگاه برن نباید حجاب داشته باشن. خب حالا این خانمی که میخواد بره دانشگاه، این اگر بخواد طبق قانون عمل بکنه باید با این حکم شرعی رعایت حجاب مخالفت بکنه، نمیتونه هم رعایت حجاب رو به عنوان حکم شرعی عمل بکنه، هم این حکم قانونی که درباره تحصیل در دانشگاه هست رو رعایت کرده باشه. در این مواقعی که تزاحم بین قانون و فتوا پیش بیاد تکلیف چیه؟ ای اذا وقع ان الفتوى الفقهیه زاحمها القانون فماذا یجب علی المکلفین ان یفعلوا. در جایی که فتوای فقهی رو قانون بیاد با اون مزاحمت بکنه، همون معنای تزاحم که گفتیم، اینجا مکلفین وظیفهشون چیه؟ چه چیزی واجب است؟ هل یجوز لهم مخالفت الفتوا لمتابعت القانون؟ آیا جایزه که اینا بیان با فتوا مخالفت بکنن برای اینکه با قانون مطابقت کرده باشن؟ اون خانم بیاد حجابشو بذاره کنار برای اینکه به قانون احترام گذاشته باشه و عمل کرده باشه. او یجب علیهم مخالفت القانون لموافقت الفتوا، یا نه واجب است که اینا قانون رو مخالفت بکنن برای اینکه به وظیفه شرعیشون عمل کرده باشن و طبق فتوا عمل کرده باشن. اینجا تکلیف چیه بالاخره؟ و هذا السؤال، حالا این سوال در همه جوامع هست، جوامع اسلامی هم خیلی وقتا این مشکل پیش میاد که فتوا با قانون با همدیگه قابل جمع نیست، با همدیگه تزاحم داره. تو جوامع اسلامی و غیر اسلامی در همه جا ممکنه پیش بیاد. خب در جوامع اسلامی مشکل کمتره، چون در جوامع اسلامی یا کشورهای اسلامی اصلا بر اساس فقه قانون گذاری میکنند که خب تک و توکی ممکنه مثل جمهوری اسلامی یا اینها باشند که اصلا بر اساس فقه قانون گذاری میکنند، یا نه اگر هم بر اساس فقه نباشه در بسیاری از کشورهای اسلامی اگر کسی مخالفت قانون بکنه بعد میتونه عذر بیاره به این که خب طبق فتوا من عمل کردم و این مخالفتم به دلیل فتواست و خیلی وقتا شاید تو کشور اسلامی پذیرفته باشه. به هر حال مشکل یه مقداری در کشورهای اسلامی به نظر میاد کمتر از کشورهای غیر اسلامی باشه، ولی بالاخره این مشکل همه جا ممکنه پیش بیاد. در کشورهای اسلامی و غیر اسلامی این مشکل ممکنه پیش بیاد، ولی خب در کشورهای غیر اسلامی یه مقداری مسئله کثیر البلواتر هست. و هذا السؤال ینجر فی المجتمعات غیر الاسلامیه الی مشاکل عدیده اکثر منها فی المجتمعات الاسلامیه. این منجر به مشکلاتی میشه که بیش از آنی است که در مجتمعات اسلامی، در کشورهای اسلامی، جوامع اسلامی پیش میاد. چرا؟ لکثرت احتمالها کذا وقوع فیها من جانبین، چون اولا احتمال همچین مسئله‌ای که مخالفت فتوا و قانون بشه در کشورهای اسلامی احتمالش بیشتره، و دوم و عدم امکان الاعتذار لمخالفت القانون به سبب مزاحمتها مع الفتوا غالبا من جانب آخر. از طرف دیگر هم
نمی شود در کشور غیر اسلامی، نمیشه اومد گفت آقا من با قانون مخالفت کردم چون فتوای شرعی اینجا خلاف اینه. اینو نمیشه در کشور اسلامی خیلی وقتا ممکنه بشه، ولی در کشور غیر اسلامی چنین عذری هم قابل قبول نیست، به خلاف المجتمعات الاسلامیه. پس این مشکل در مجتمع غیر اسلامی بیشتر پیش میاد، به خلاف مجتمعات اسلامی که خیلی وقتا لأن القوانین و الاحکام المدنیه فیها تكون مأخوذا من المنابع الدینیه او مشروطا به عدم مخالفتها مع الاحکام الشرعیه. چون در کشور اسلامی یا اصلا این احکام و قوانین مدنی از منابع دینی گرفته میشه، یا حداقل مشروط به اینه که مخالف با احکام شرعی نباشه. روالی که تو ایران هست دیگه، یعنی وقتی قانون رو میگذارن میدن دست شورای نگهبان، شورای نگهبان بررسی میکنه آیا این مخالف فقه هست یا نه. اگه مخالف فقه باشه رد نمیکنه، قبول نمیکنه، برش میگردونه. بنابراین عدم المخالفه در واقع شرطه، یا اصلا مأخوذ از منابع دینیه یا مشروط به عدم مخالفته. بنابراین فیض احتمال المزاحمه ضعیف میشه. الا ان الاعتزال لمخالفتها به سبب هذه المزاحمه ممکن غالبا، علاوه بر این که در بسیاری از مواقع تو خیلی از کشور اسلامی این پذیرفته است کسی اگه مخالف قانون کرد رفت دادگاهیش هم کردن، اونجا بگه خب من طبق فتوای مثلا فقهی مخالفت کردم، پذیرفته بشه. بنابراین این یه مقداری به نظر میاد این مشکل در کشور غیر اسلامی بیشتر خودش رو نشون بده. آیه اساس سلیمان بفرمایید. سلام علیکم جناب شما، خوب ان شاء الله تو عزاداری قبول بشه ان شاء الله. مثلا به حضورتون که بحث تعارض و تزاحم که شما فرمودید، این فرع بر اینی که ما احکام مدنی و قوانین محلی مسلم باشه وجوب امتثالش، یعنی خود اون وجوب امتثال مثل همین عزل النجاسه مسلم از جهت استنباط. وقتی احکام مدنی خودش یکی از مصادیق احکام شرعی است، یعنی خود یک احکام شرعی میاد میگه یکی از مصادیق هم اینه که شما قوانین یک کشور رو عمل بکن. این میره بحثش به باب تعارض، یعنی در مقام استنباط میخوایم ببینیم این احکام شرعی در چه جایی، احکام مدنی در چه موردی الزام آور هست. شاید تو ادله شرعی ما به این نتیجه نرسیم که در جای تعارض این احکام مدنی وجوب امتثال داره، یعنی مثل همین تعارض اقم الصلاه صلی ولا تغصب در زمین مغصوب، نمیدونیم صلات اینجا رو میگیره یا لا تغصب اینجا رو میگیره. برمیگردیم به ادله ببینیم تو استنباط کدوم مقدم هست. اینجا هم همینطور، وقتی یه جاییست که مثلا حجاب میگه بردار، اسلام میگه اینجا رو میگیره در مقام استنباط. اسلام در ادله شرعی میگه من اینجا رو به شما میگم امتثال کنن به قوانین کشور یا نه. یعنی در مقام استنباط هم باید حلش کنیم. اگر دیدیم در مقام استنباط هم احکام مدنی هم الزام آور شرعاً، میریم تو باب تزاحم. خب ببینید در واقع همین مطلب است. اون کسی که مثلا تو همین مثال حجاب و عدم رعایت قانونه که نباید حجاب در دانشگاه مثلا رعایت بشه، خب اون کسی که اومده میگه این قانون هست که نباید در دانشگاه دختران دانشجو محجب باشند، نمیگه حکم دینیه، میگه حکم قانونیه. خب حالا این خانمی که میخواد در دانشگاه درس بخونه، حالا یه طرف با قانون مواجهه که قانون میگه باید حجاب تو برداری، یه طرف با حکم شرعی مواجهه که میگه باید حجاب تو رعایت بکنی. این در مقام اجرا دچار مشکل شده، و الا در خارج از دانشگاه که قانون مسئله شرعی رو حل کنیم دیگه. خب ببینیم اسلام کدوم مقدم میداره؟ احسنت. حالا بحث همینه که آیا اینجا وظیفه فقهیش، وظیفه شرعیش اینه که با این قانون مخالفت بکنه و با حجاب بره توی دانشگاه، یا این اجازه بهش داده میشه که در اینجا قانون رعایت بکنه و حجاب بذاره کنار. خب اگر قانون هیچ الزام شرعی نداره که نه به تعارض میرسه نه به تزاحم.
لذا ما اولین بحث همینه که آیا التزام به احکام مدنی باید داشت طبق شرع یا نباید داشت. اینا باید اول بحث کنیم. لذا باب اول بحث ما فصل اول همینه که اصلا احکام مدنی آیا الزام آور لحاظ شرعی برای ما یا نیست. خب یکی از پایه‌ها همینه که اگر گفتیم الزام آور است و اینها بعد ببینیم چطور میشه. لذا اولین بحث ما همینه که آیا احکام مدنی الزام آور هست برای ما یا نه. علی حال هذا امر یوجب ظروف صعبه للمراکز الاسلامیه فی البلاد غیر اسلامیه و موظفیها کثیرا. خیلی وقتا این برای مراکز اسلامی در کشور غیر اسلامی خیلی شرایط سختی رو پیش میاره برای کارمندان و مسئولین مراکز اسلامی، چون خیلی وقتا این مسئله که برای خود ما اتفاق افتاده، شاید برای شما عزیزان هم اتفاق افتاده باشه، که خبرنگارا، احزاب، مسئولین دولتی میان از ما میپرسن که جایی که فتوا با قانون مخالف باشه شما چی میگید؟ به مردم میگید چی کار بکنن؟ قانون مخالفت بکنن یا خلاف فتوا عمل بکنن؟ این چیزیه که از ما میپرسن. و خب این لن الصحفیین و الاحزاب بل بعض مسئولی الحکومه یسألون عنهم، سوال میکنن ماذا تقولون فی خطاباتکم مع الناس اذا سألوکم عن تکلیفهم العملی فی هذه الموارد. شما مردمی که مخاطب شما هستن، کسانی که میان پای سخنرانی‌های شما، پای جلسات شما، از شما سوال میکنن از اینکه وظیفه‌شون در این موارد چیه، شما چی جوابشون میدید؟ فهل تحضونهم علی مخالفت القانون او تجیزونهم مخالفت الفتوا؟ آیا اونا رو تحریک میکنید که مخالف قانون عمل بکنن یا اجازه میدید که مخالف فتوا عمل بکنن؟ لذا این یه چیزیه که به هر حال برای مایی که اینجا به عنوان روحانی، به عنوان امام در مقابل مردم قرار داریم، خب این خیلی وقتا مورد سوال هم قرار میگیریم و این مسئله میدونید چون به هر حال قانون در این کشورها خیلی مسئله مهمیه. خب این سوال هم سوالیه که بایستی براش جوابی داد. برای هم تکلیف شرعی خودمون و مخاطبینمون مهمه، هم پاسخی که در مقابل این احزاب و نشریات و رسانه ها و اینها بایستی داشته باشیم دیگه. این نسبت به اهمیت این بحث. ولی تحقیق الامر فی هذا الباب و تحصیل الحق یلزم ان نتکلم فی عدت فصول. برای اینکه قضیه معلوم بشه و حق آشکار بشه ما در 3 فصل باید صحبت بکنیم. الاول حکم الالتزام بالاحکام المدنیه، این که در واقع احکام مدنی، قوانین در کشورهای اسلامی و غیر اسلامی، آیا وظیفه دینی ما التزام به این احکام مدنی هست یا نه و مدى جواز مخالفتها، تا کجا ما میتونیم مخالفت بکنیم با این قوانین و احکام مدنی. الثانی حکم الالتزام بالاحکام الشرعیه و مدى جواز مخالفتها. این در بخش اولش خیلی روشنه که احکام شرعی و بالاخره ما موظفیم بهش ملتزم باشیم، اما بخش دوم کجا ما میتونیم مخالفت بکنیم با احکام شرعی، این هم روشن شده باشه. پس فصل اول و دوم این که ما تا چه حد باید ملتزم باشیم به قوانین و کجا میتونیم مخالفت رو بکنیم، تا چه حد باید ملتزم باشیم به احکام شرعی و فتاوای فقهیه و کجا میتونیم مخالفتی بکنیم. الثالث اقسام المزاحمه بین الاحکام المدنیه و الاحکام شرعیه، گونه‌های مختلفی که میشه این قوانین و فتاوا با هم تزاحم بکنن، گونه‌های مختلف تزاحم و تکلیفی کل منها. در هر یک از اینها تکلیف شرعی چیه؟ در هر یک از این گونه‌های مختلف تزاحمی که پیش میاد. بنابراین حالا الفصل الاول، فصل اول بحث التزام به، در واقع وظیفه ما در التزام به قوانین و احکام مدنیه. الفصل الاول حکم الالتزام بالاحکام المدنیه و مدى جواز مخالفتها. خب ما سابقا ارجاعی دادیم به اون کتابی که خدمت بعضی از دوستانی که توی جلسه قبل از محرم بودن هم تقدیم شد و بقیه هم حالا انشالله در جلسه مواقع بعدی خدمتشون خواهیم داد، که چند ماه قبل منتشر بحوث فی فقه الحکومه.
این بحثایی که الان ما خدمت شما داریم البته تو بحوث فی فقه الحکومه نیست، این مال جلد بعدی هست که انشالله تکمیل بشه و خواهد آمد. ولی توی همون بحوث فی فقه الحکومه ما یه بحث قانونگرایی داشتیم و اونجا ذیل یکی از اون ابوابی که حالا اینجا آدرس هم داده شده، اونجا ما بحث قانونگرایی رو و اینکه در واقع باید ملتزم به قانون بود رو اونجا بحث کردیم که حالا البته اینجا طبیعتاً خیلی مبسوط‌تر باید با تفکیک، چون اینجا زاویه دید فرق میکنه. اونجا در محدوده جامعه اسلامی بود، چون فقه الحکومه رو داشتیم، حکومت اسلامی بحث میکردیم، لذا این تفکیکی که حالا حکومت ممکنه غیر اسلامی باشه اونجا اصلا محل بحث نبود، بحث قانونگرایی در حکومت اسلامی بود. لذا اینجا ما از اون البته استفاده خواهیم کرد، ولی دیگه اون بخش که بیشتر هم مورد نیاز هست، همونطور که گفتیم بیشتر مشکل ساز هست که در کشور غیر اسلامی، خب اون انشالله در ادامه بحث خواهد شد. لذا گفتیم قد تعرضنا فی بحوثنا السابقه لمبحث محوریت القانون و اهمیت الالتزام به فی المجتمعات الانسانیه. اینو ما قبلا اونجا در بحث سابقمون روی بحث محوریت قانون و اهمیت التزام به قانون در جوامع انسانی و قلنا ان اليوم تكون القوانین و الاحکام المدنیه محورا لجمیع سلوکیات الحکومه فی جمیع المجتمعات الراقیه فی العالم. امروزه این چنینه که جوامع پیشرفته در دنیا همه در واقع فعالیت هاشون، فعالیت های حکومتی بر محور قانون و احکام مدنیه. این در واقع اصلا ملاک پیشرفته بودن جامعه، ملاک توسعه یافته بودن کشور و جامعه قانونمند بودنشه. هرچی کشور قانونمندتر باشه در معیارهایی که برای توسعه تعریف میکنن، این کشور توسعه یافته تره. خب یه همچین جایگاهی امروز در همه کشورهای پیشرفته قانون داره. این که البته تا چه حد قانون اجرا میشه یا نمیشه بحث دیگه است. شعارش هست، اصلا معیار توسعه یافتگی التزام به قانون هست. هرچه توی کشوری قانون گریزی بیشتر باشه، این نشانه دوری اون کشور از توسعه هست دیگه. به هر حال بل یکون هذا هو السر فی رقع الامم. این اصلا راز در پیشرفت بودن پیشرفت می‌بینیم که کشور حکومت هایی که به قوانینی که بین مردم متفقون علیه هست، قوانینی که مردم پذیرفتند و همه به او ملتزم هستند، حکومت هایی که چنین التزامی دارند، تستطیع ان تتدارک ما ورد علیها من الویلات الحاصله من الحروب و غیرها. این حکومت های خلاصه دارای قانون و ملتزم به قانون هستند که می‌بینیم خیلی از مشکلاتی که به خاطر جنگ و غیر جنگ براشون پیش اومده خیلی سریع اینا تونستن حل بکنن. حالا اونجا ما این مثالش رو زدیم، مثلا خود آلمان و خود ژاپن از کشورهایی هستن که در جنگ جهانی دوم کاملا نابود شدن دیگه، ولی به واسطه این که سیستم اونجا بود و قانون اونجا بود، بر اساس قانون در واقع امور ساماندهی شد. بعد از 30-40 سال دیدیم دوباره آلمان یکی از ابرقدرت‌های صنعتی شد، ژاپن همینطور. خب این نشانه اینه که بالاخره این قانونگرایی چقدر هم در عمل تونسته مفید باشه برای کشورهایی که در جنگ اصلا از بین رفتن مثل آلمان و ژاپن و بعد از 30-40 سال دوباره در واقع قدرت‌های بزرگ اقتصادی دنیا شدن. این کلیات فناشیرها هنا الی بعض ما ذکرنا هناک و نکمله. اینجا بعضی از اون مواردی که اونجا گفتیم رو البته تکرار میکنیم و تکمیل میکنیم. لنبحث فیه من جهت ما نحن فیه، برای اینکه از این زاویه دید که ما داریم بحث میکنیم. حالا اونجا در واقع زاویه بحث زاویه دیگری بوده، اینجا از این زاویه داریم وارد بحث میشیم، از این جهت بحث رو در واقع تکمیل خواهیم کرد. البته اول ما در 3 جامعه بحث میکنیم. در کشورهای اسلامی که احکام مدنیشون مبتنی بر شریعت اسلامیه مثل جمهوری اسلامی،
که بنا داره بر اساس فقه قوانین جامعه رو تنظیم بکنه. قسم دوم کشورهای اسلامی که نه، احکام مدنیشون الزاماً منطبق بر فقه نیست. دسته سوم کشور غیر اسلامی. پس ما در واقع میزان که آیا پس موضوع بحث ما اینه حکم التزام به قوانین به احکام مدنی در کشورهای اسلامی مثل جمهوری اسلامی که قوانین بر اساس فقه یا حداقل تلاش این داره میشه. قسم دوم در کشورهای اسلامی که نه، چنین الزامی ندارند که بر اساس فقه قانون رو تنظیم بکنند. و قسم سوم کشور غیر اسلامی. بنابراین بعد تقسیم البحث الی ثلاثه اقسام یا اقسام ثلاثه: المجتمع الاسلامی المبتنیة احکامه المدنیه علی الشریعة الاسلامیه. دوم المجتمع الاسلامی غیر المبتنیة احکامه المدنیه علی الشریعة الاسلامیه. و سوم المجتمع غیر الاسلامی. پس تو هر یک از این سه تا ما این بحث رو خواهیم داشت که تا چه حد ما در واقع واجب هست به لحاظ شرعی التزام به قانون کشور. اینو اول ما باید تبیین بکنیم دیگه. خب اول در کشور اسلامی که احکام مدنی مبتنی بر شریعت اسلامی هست، المجتمع الاسلامی المبتنیة احکامه المدنیه علی الشریعة الاسلامیه، مثل جمهوری اسلامی که چنین شعاری رو داره. خب ما وقتی که به قرآن مراجعه میکنیم میبینیم قوانین مدنی، احکام مدنی که از جانب شارع اینها تنظیم شده، تعبیری که قرآن داره حدود الله و میگه حتما بایستی به این حدود الله ملتزم بود. التزام به این حدود الله، حدود الله در واقع تعبیریه که قرآن به کار میبره برای احکام مدنی که از جانب خداوند تشریع شده، مثل بحثای مثل طلاق، مثل ارث. اینجاها حدود الله به کار رفته دیگه. یعنی اون جاهایی که احکام مدنی راجع به طلاق که شما طلاق به چه صورته، چه حکمی داره، یا بحث ارث، یا اینجور مواردی که در واقع بیشتر مسائل ارتباطات اجتماعی و احکام مدنی هست. عندما نراجع القرآن الکریم و سنت الشریفه نشاهد ان الالتزام بالقوانین و الاحکام المدنیه المشرعه من قبل الشارع المسمات بالحدود تكون من اهم ما امر الله تعالی به بعد تشریعها. وقتی ما قرآن و سنت شریفه رو مراجعه میکنیم میبینیم التزام به قوانین و احکام مدنیه‌ای که از جانب شارع تشریع شده که اصطلاح حدود رو براش به کار بردن، حدود الله. این بعد از تشریعش از مهمترین مواردی که خداوند امر به او کرده است التزام به این قوانینه. کسی حق نداره با این قوانین، با این حدود الله مخالفت بکنه. کسی که مخالفت با حدود الله بکنه او هم خودش در واقع جرمی مرتکب شده و جریمه خواهد داشت. اما من القرآن فعدت آیات کریمه، حالا ما دو تاش اینجا آوردیم. منها قوله تعالی فی الطلاق، در مورد طلاق میفرماد الطلاق مرتان، دو بار طلاق میشه اتفاق بیفته دیگه، طلاق سوم دیگه مثلا حکمش فرق میکنه. فامساکم به معروف او تسریح به احسان تا میرسه تلک حدود الله فلا تعتدوها. اینها قوانین مدنی است که از جانب خداوند تنظیم شده و تشریع شده، بنابراین اینها رو زیر پا نگذارید. و من یتعد حدود الله فاولئک هم الظالمون. کسی که با این حدود الله، این قوانین و این احکام مدنی الهی مخالفت بکنه این ظالمه. فان طلقها، باز در ادامه اگر حالا طلاقش داد، فلا تحل له من بعد حتی تنکح زوجا غیره، اگر بار سوم طلاق داد این نمیشه به او برگرده مگر اینکه در واقع زوج دیگری محللی بیاد. باز در ادامه میفرماد و تلک حدود الله، اینا در واقع قوانین مدنی از جانب خداونده. یبینها لقوم یعلمون. یا در مورد ارث و منها قوله تعالی فی الارث حیث ذکر الوعد بجزاء العمل بالحدود الالهیه من النعم الاخرویه. در مورد ارث میبینیم در آیات ارث وقتی حدود رو بیان میکنه برای اینکه تشویق بکنه لحث الرعیت علیه، برای اینکه مردم رو تشویق بکنه که به این حدود عمل بکنن، ملتزم به این حدود باشند، نعمت‌های اخرویش رو
به عنوان جزای عمل میشمره و وعده میده و در مقابل وعید میده که اگر کسی با این حدود مخالفت بکنه این چه عقوبتی خواهد داشت. پس در واقع میاد نسبت به این قوانین مدنی که از جانب خداوند تشریع شده وعده میده برای تشویق مردم و وعید میده برای اینکه زجر مردم از ترک عمل نسبت به اونها. میفرماید یوصیکم الله فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین. یه قانون دیگه که فرزند ذکور 2 برابر اناث ارث میبره تا میرسه به این که تلک حدود الله، اینا قوانینی از جانب خداوند جعل شده. و من یطع الله و رسوله یدخله جنات تجری من تحت الانهار خالدین فیها و ذلک الفوز العظیم. کسی که اطاعت کرد، کسی که این قوانین رو بهش ملتزم بود، خداوند او را وارد در بهشتی می کند که بهشت هایی که جنات تجری من تحت الانهار، این نعمت های بهشتی رو میشماره و ذلک الفوز العظیم. از اون طرف کسی که مخالفت کرد و من یعص الله و رسوله و یتعد حدوده، کسی که با خدا و رسول معصیت بکنه، گناه بکنه، نافرمانی خدا و رسول بکنه و این قوانین رو مخالفت بکنه، یدخله نارا خالدا فیها و له عذاب مهین. کسی هم که این قوانین رو مخالفت بکنه، زیر پا بگذاره، خدا او رو در آتش جاویدی وارد خواهد کرد و عذاب سختی رو خواهد داشت. اینها 2 آیه رو ما آوردیم و اقول ان الحدود الالهیه فی العلاقات المدنیه تكون اکثر من هذه بکثیر. این قوانین و حدود الهی در مورد این ارتباطات مدنی، مسائل اجتماعی بین مردم، خب خیلی بیش از این هست دیگه. شما خودتون هم آشنا هستید بر بحث بیع و در بحث رهن و این همش خب در واقع فراوان هست. فقط بعدت فی القرآن الکریم فراجه. این موارد زیاد هست و در قرآن کریم هم ذکر شده که خب مراجعه بکنید دیگه. خب آیه مکارم هم اینجا میان در واقع یه ذیل همین آیات نکته‌ای رو دارند که اینم حالا بخونیم، بحث خیلی سنگینی نداره. قال آیت الله المکارم حول هذه الآیات و القوانین المذکورة فیها عبرت الآیه عن هذه الاحکام بالحدود الالهیه. آیه مکارم میفرماید که آیه از این احکام به حدود الهی تعبیر کرده و هی الحدود بین الحلال و الحرام، بین الممنوع و المباح. اینا در واقع مرزهای بین حلال و حرامه، بین ممنوع و مباح و مجازه. و من الملفت للنظر، اگر درست خونده باشم، یا ملفت شاید درست تر باشه، ان الآیه لم تقل لا تتجاوزوا هذه الحدود بل قالت فلا تقربوها. آیه مکارم اینجا نکته که میفرمایند که آیه نفرموده از این حدود تجاوز نکنید، گفته نزدیک نشید. لأن الاقتراب منها یؤدی الی اساءة الوسواس. نزدیک شدن به این آدم وسوسه میکنه که حالا پاشو اون بر خط بذاره و اینو زیر پا بگذاره. فقط یؤدی احیانا الی تجاوز هذه الحدود. لذلك نهى الاسلام عن الولوج فی مناطق تؤدی الی انزلاق الانسان فی المحرمات. بر همین اسلام نهی کرده از این که آدم بپلکه، بچرخه در مناطقی که در واقع جاهایی که منجر به این می شود که انسان در این محرمات واقع بشود. کنهی مثلا عن الاشتراک فی مجالس شرب الخمر. خب میدونید کسی که خود شرب خمر نمی کنه ولی توی مجلسی که در این مجلس شرب خمر واقع می شود، اینجا هم گفتن نشینید دیگه. الشارب و مع الشارب کالشارب، جمله معروفه که هست. کسی که آب میخوره ولی همراه با شارب خمر داره این آب میخوره، الشارب شارب للماء مثلا، مع الشارب یعنی شارب للخمر، کالشارب که مانند اون در واقع. البته حالا بازی معانی مختلفی راجع به این شارب شده که میدونید، ولی به این معنا کسی که شرب خمر نمیکنه ولی تو مجلس شرب خمر نشسته، اونم حکم شرب خمر رو داره.
خب این در واقع به خاطر اینه که توی این مجالس نشینید، چون ممکنه تحریک بشید، وسوسه بشید، شما هم به شرب خمر دچار بشید. کنهی مثلا اشتراک فی مجالس شرب خمر حتی مع عدم تلفظ بالخمر، حتی این ملوث نشه، در واقع این آلوده نشده به خمر خوردن. ولی خب او نهی عن الاختلاء بالمرأة الاجنبیه، یا نه شده از این که با زن اجنبی خلوت کردن، در یه اتاق دربسته با زن اجنبی قرار گرفتن، این هم نهی شده. خب چرا؟ این که ذاتاً حرام نیست، ولی چون در معرض وسوسه قرار میگیره که ممکنه انسان رو به حرام بکشانه، نهی شده. هذا النهی ورد فی النصوص الاسلامیه تحت عنوان حمایت الحما، یعنی از اون مرزها. حما اون در واقع اون سیم خاردار مثلا، اون رو ورد عن رسول الله صلی الله علیه و سلم قال ان حما الله محارمه، اون قرقگاه های خدا، اون جایی که سیم خاردار کشیدن قرق کردن، محرمات الهی اون جاییه که قرقش کردن، سیم خاردار دورش کشیدن. فمن یرتع حول الحما یوشک ان یقع فیه، کسی که همش مثل گوسفندی که همش دور اون سیم خاردارا داره میچره، و من یرتع حول الحما یوشک ان یقع فیه، این کاملا در معرض این هست که به اون منطقه هم کشیده بشه و داخل اون قرقگاه خداوند بشه. من هنا آقای مکارم میفرماد فالمتقون لا یجنبون انفسهم الوقوع فی المحرمات فحسب، اهل تقوا که میخوان دچار محرمات الهی نشن، خودشون رو فقط از وقوع در حرام باز نمیدارند، بل یسعون الی عدم الاقتراب من حافت الحرام، بلکه تلاش میکنن اصلا نزدیک به در واقع محل حرام نشن. که ما اینجا اون روایت نبوی رو هم اینجا در ادامه از ابن ابی جمهور ذکر کردیم که خب دیگه همتون باش آشنا هستید. اقول هذا النبوی الشریف المذکور فی هذا الکلام یدل علی وجوب الالتزام بالقوانین الهیه دلالتا صریحه. این روایت نبوی که آقای مکارم اینجا بهش اشاره کرده، این خیلی دلالت صریحی داره بر وجوب التزام به قوانین الهی، یعنی در واقع اون کشورهایی که بر اساس فقه قانون تنظیم میکنن، خب این شامل احکام مدنی اونها هم میشه. رواه ابن ابی جمهور فی کتاب المسمى به احوال اللعالی، اونی که آقای مکارم بهش اشاره کرده ما اینجا کاملش رو آوردیم که میگه روى النعمان بن بشیر قال سمعت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم یقول حلال بین و حرام بین و بینهما شبهات. مواردی هست که خیلی آشکار حلاله، مواردی هست که خیلی آشکار حرامه، و بین این حلال بین و حرام بین شبهاتی هست که لا یعلمها کثیر من الناس، بسیاری از مردم نمیدونن بالاخره این حلال، این حرامه، حرمت و حلیتش خیلی بین و آشکار و روشن برای مردم نیست. فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدینه و عرضه، کسی که از شبهات در واقع پرهیز بکند، این دینش رو، عرض و آبرویش رو، اینو در واقع بری کرده و حفظ کرده از اینکه بخواد به محرمات دچار بشه. و من وقع فی الشبهات، حالا کسی که در شبهات واقع شد، وقع فی الحرام، این ناخودآگاه در حرام واقع میشه. کر راعی حول الحما، مثل گوسفند، اون چوپانی که همش داره گوسفندانشو دور اون منطقه مثلا ممنوعه میچرانه. یوشک ان یقع فیه، احتمال خیلی زیاد داره که این در اون منطقه حرام هم واقع بشه. الا و ان لکل ملک حما و ان حما الله محارمه، هر پادشاهی یه قرقگاهی داره، یه جایی داره که افراد نباید اونجا وارد بشن، و قرقگاه خداوند اون محرمات الهی هست. خب این یه در واقع اشاره هم و توضیح هم نسبت به کلام حضرت آیت الله العظمی آقای مکارم. و بعد انشالله باز حالا این برای جلسه اول شاید همین مقدار کفایت بکنه. آقایان قدیم مطالعه بیشتر بفرمایند
تا جلسه بعد حالا وارد صحبت و توضیحات مرحوم علامه طباطبایی بشیم و بعد این بحث خیلی بحث زیادی نداره، چون تقریبا خیلی آشکار روشن است برای ما کشورهای اسلامی که بر اساس فقه قوانین رو تنظیم میکنن، لزوم التزام به قوانین خیلی بحث انگیز نیست. کشورهای اسلامی که غیر مبتنی بر فقه قانون گذاری میکنن و از همه مهمتر کشورهای غیر اسلامی، این رو آیا ما لازم هست به لحاظ شرعی که ملتزم به این قوانین بشیم و به این قوانین عمل بکنیم یا نه؟ این الان بحث مهمیه که ما در فصل 1 انشالله پی خواهیم گرفت. حالا آقای اگر نکاتی داشته باشند که استفاده بکنیم. جناب آقای دیمیستانی بفرمایید. خیلی ممنون. ممکن اگر مقایسه شده بین حکم شرعی و قانون ممکن به درد ما به درد بحث ما خودمون میخوره. مثلا اینجا مثلا حکم شرعی یک حکم اولی داره، حکم ثانوی داره، اون قانون که نداره. مثلا حکم مثلا شرعی یک حکم واقعی هست، یک حکم ظاهری هم، اون قانون هم نداره. مثلا در قانون بیشتر به جهت اجتماعی رعایت میکنن و اهمیت میدن. حکم شرعی بیشتر حالا دو جهت هم دارد اما به عنوان تکلیف شرعی شخصی. ممکن اگر مقایسه شده در این جهات ممکن به درد بحثمون میخوره. بله البته خب میدونید اون چه که ما به عنوان فتوا مطرح میکنیم بیشتر هم حکم ظاهریه دیگه. حکم واقعی که عندالله و ما شیعه چون مخطئ هم هستیم، یعنی میگیم که فقیه ممکنه خطا بکنه. اگر ما در یک مسئله 5 تا فتوا داریم، حکم الله یا یعنی حداقل از این 5 تا فتوا 4 تاش مخالف حکم الله، ممکنه 5می هم مخالف باشه، اصلا حکم الله یه 6می باشه حکم الله واقعی، ولی حداقل اگه 5 فتوا در یک مسئله داریم 4 تاش خلاف حکم الله، حد اکثر یکی از این 5 تا مطابق حکم الله. ولی همه اینا احکام ظاهریه و همه اینا تکلیف شرعیه که هم بر خود فقیه هم بر مقلدین فقیه که این رو تبعیت بکنن. بنابراین اصلا کار ما با احکام ظاهریه، ما با حکم واقعی مأمور به حکم واقعی نیستیم، مأمور به حکم ظاهری هستیم و این حکم ظاهری ممکنه مطابق با حکم واقعی باشه، ممکنه نباشه. اینا بحثایی که در اصول شده. لذا ما اینجا بحث حکم ظاهری رو داریم. البته به قول شما توی قانون دیگه حکم ظاهری واقعی نیست، اون متنیه که مجلس تصویب کرده و دولت ابلاغ کرده. ولی در حکم شرعی هم مرادمون حکم ظاهری هست نه حکم واقعی، چون ما دسترسی به حکم واقعی نداریم. و خب حالا این بحث بله این بحث حکم فردیه، حکم ظاهری شرعی و اون قانون اجتماعیه. ولی مهم اینه که این فرد من مکلف که حکم شرعیم حکم فردی رو مشخص میکنه و قانونی تکلیف رو بر من معین میکنه و من میخوام به هر دو اینها عمل بکنم، هم دینم رو حفظ کرده باشم هم قانون رعایت کرده باشم. نمیتونم بعضی وقتا با هم تضاهم پیدا کرده اینجا چه باید کرد؟ آیه موسوی بفرمایید. آقا ببخشید شما اینجا بحثی که الان مطرح کردید توی جامعه اسلامی که احکام اسلامی مبتنی بر فقه داره اجرا میشه رو میفرمایید باید ملتزم باشیم به این قوانین؟ بله بله اینجا فعلا بحث ما در محدوده کشورهای اسلامی که بر اساس حکم الله قانون گذاری کردن. میگم خیلی روشنه، این خیلی بحث زیادی نداره. خب همین بحث اینه که قوانین بعضی وقتا مثلا حکم به دیرکرد در وام میدن، مثلا فرض کنید من میدونم حرامه، قانون میگه نه باید بدی. خب برای من واضحه، مثلا فرض کنید فلان قانونی که صادر شده حرامه داره اجرا میشه، میخواد منو ملزم کنه به فلان کار و میدونم من قطعا حرامه، اون میگه حلاله، اون میگه اون واجبه، میگم میدونم حرامه. اینجا باید چه کار کرد؟ ما خیلی از این مسائل تو حتی تو حکومت اسلامی داریم. آیا التزام به قوانین کشور اسلامی بازم در جایی که من میدانم خلاف شرع بازم باید عمل بکنم؟
بله این از بحثایی که تو همینجا میاد دیگه. گفتم نه که ما در این چنین کشورهایی که بر اساس فقه قانون گذاری میکنه هیچ وقت تعارض فقه و قانون پیش نیاد، کمتره، ولی خب تو این هم هست. تو این کشورهای اسلامی دست دوم بیشتر، تو کشورهای غیر اسلامی بیشتر. لذا ما در هر سه زمینه است. ولی التزام به قوانین در کشوری که میخواد بر اساس فقه قانون گذاری بکنه، این رو ما الان داریم بررسی میکنیم. این اثباتش راحت تره، چون فرض بر اینه که بر اساس قانون، بر اساس فقه داره قانون گذاری میکنه. شورای نگهبانی هست که مراقبت میکنه که این خلاف قانون نباشه، خلاف فقه نباشه. یعنی اینجا یه مقداری اثبات وجوب التزام راحت تره. مواردی پیش میاد مثل این مورد که شما مثلا راجع بانک ها و اینها هست که خب اونو بله خب باید برش بحث بکنیم ان شاء الله. جناب آقای فراحی. سلام علیکم و رحمت الله. آقا بحث هبه هم همینطور، هبه واجبه و غیر لازمه، هبه لازم و غیر لازمه هم همینطور توی فقه فرق میکنه با قانون مدنی. من حتی بله، چون من حتی خدمت یکی از مسئولین رسیدم، دادستان استان بود، خدمتشون رسیدم، بحث اینطوری بود. بعد گفت که نه این فرق میکنه، ما طبق قانون مدنی هم که انجام میدیم این قسمت مثل قانون مدنی فرانسه انجام میدیم. یا بعضی وقتا هست که حالا اختلاف فتوا هست، یعنی این قانون بر اساس فتوای مرجعی یکی از فقها مثلا تنظیم شده، مثل بحث ارث که آیا زوجه از تمام مال اون میت ارث میبره یا از مثلا بخشش ارث میبره، بخشش ارث نمیبره، که خب اینجا قانون مطابق فتوای مثلا شاید بسیاری از فقها یا حالا مرجعی که این فرد از او تبعیت میکنه نباشه و اینجا تکلیف چیه. اینا از بحثایی است که حتی در کشور نوع اول، کشور اسلامی که بر اساس فقه قانون گذاری میشه، در اینجا هم پیش میاد و این رو هم ما بایستی انشالله بحث بکنیم که حالا حتی ممکنه مطابق فتوای بعض فقها این قانون درست باشه ولی مطابق فتوای بعض فقها درست نباشه و حالا مقلدین اون فقیهی که این رو مطابق فقه نمیداند تکلیفش چیه. این هم انشاءالله بایستی تو این زمینه بحثشو بکنیم. بسیار خوب، اگر که دیگه صحبتی نیست دیگه این جلسه رو به انتها بریم.